ملاقات با فرشته مرگ قسمت اول. مبحث امروز در مورد ملاقات فرد انسان ها، چی پادشاه و چی گدا، چی صغیر و چی کبیر، گناهکار و یا مؤمن با فرشته مامور قبض روح است. فرشته‌ای که ماموریتش بازگشتاندن یک امانت خیلی با ارزش و گرانبها به صاحبش است، همان امانتی که در جسم خاکی انسان دمانده شد و حال وقتش است که این امانت را دوباره از کالبد انسان بستانند و کالبد بیجان را که امانت خاک است دوباره تحویل خاکش کنند. بله عزیزان من، همان کالبدی که امروز به نام صدر اعظم و وزیر، مشاور، تاجر، خواننده مشهور، دکتر، انجینر و غیره غیره مشهور است، فردا محبترین حالت را با ملاقات فرشته مرگ خواهد داشت. اما آیا این انسان متکبر، مغرور و خودپرست آن لحظه ای را در جریان زندگی زودگذر این دنیا تجسم کرده می تواند؟ آیا همین انسانی که امروز به نسبت غرور تکبرش سرش را به سجده نمیگذارد آماده گذاشتن این سر بر بالین خاکیش است؟ آیا این انسان خودخواه که امروز جان یک انسان را به ناحق میگیرد آماده دادن جان خودش در وحشتناکترین حالت توسط قبض کننده روح است؟ این سوالاتم از همان انسانی است که در ادای نماز سستی می کنند و به عوض لح و لعب را پیشه کرده اند. زکات را خسارت می پندارند ولی رشوه و فساد را حلال می شمارند. همان انسانی که قرآن را مهجور قرار دادند ولی فسق و فساد و فتنه، آهنگ و رقص و پایکوبی را بهترین دوستشان ساخته اند. همان بنده خاکی که خودش را قوی هیکل و بزرگ می تراشد اما با یک وایروس کوچک اشک از چشمانش سرازیر می شود و وقت شفایاب شد دروغها را پیشه و حرفه هایشان کرده یک لحظه از غیبت و نمامت دست برداشته نمی تواند. همان دختر و همان پسری که عبادت الله سبحانه و تعالی را ترک کردن و عبادت تن و تن پروری، نفس و هوا و هوس را شیرین تر از جان می دانن که فردا زیر توده های خاک و سنگ خواهد شد. کسانی که والدین را حق شده اند و در دریای معاصی و گناه غوطه‌ورند، شب را بر موسیقی و تماشای فلم و غفلت به خواب می روند و صبح نیز با این حالت از خواب بیدار می شوند. نماز صبحشان فدای شب زنده‌داری و جلسات عیش شبانه می شود. غرق شدگان که نام فوتبالیست های دنیا و روز تولد آنها را حفظ یاد دارند و از زندگی رسول الله صلی الله علیه و سلم و اصحاب او غافلند. افراد غافل و بی‌باک، لجود و پیش پا بینی که هم و غم خود را در دنیای ناچیز قرار دادند. همان مسلمان نماهایی که خودشان را بهترین ها می دانند در حالی که اسلام از آنها بیزار و آنها از اسلام بدورند. بله عزیزان من و شما، خود شما که این مضمون را مشنوید، روزی دوستان را به خاک گور می سپارید و خود از گور و مرگ غافلید. شماهایی که مالک چندین جور لباس فاخر هستید و آن را وقتاً فوقتاً با فخر و غرور به تن می کنید، اما صد افسوس که از لباس قبر بی خبرید و یا به کوچه حسن چپ زده اید. آره، با کسانی که برای زندگی دنیا توشه جمع می کنند و از زاد آخرت فراموشند. از خشم بندگان می ترسند ولی از خشم قادر قهار غافلند. دختران زنان زیبارو ولی به حجابی را میگویم که خالقشان ایشان را صورت داد و خودشان سیرتشان را از خود برداشتند و به قبر و عذاب او، به قیامت و احوال آن به حساب و میزان ایمان دارند ولی برای آن روز تلاش نمی کنند.
پسران مردان خوش چهره و خوش اندامی را میگویم که فراموش کردن این اندام و بند و بازو نصیب کرمهای زمینی و مرچه های خواهند شد که امروز به آنان ضعیف می نگرند. بله برادر و خواهر مسلمان، آن روز و آن لحظه حساس و بی‌نهایت دشوار خواهد آمد که پرده های غیب را از جلو دیدگانت کنار می زنند. فرشته مسئول قبض روح با هیبت و وحشت بیمانندی برای قبض روح تو نزول می کند. او فقط و فقط برای ملاقات خودت می آید. نه هم وعده ملاقاتی را با تو دارد و نه هم بر حال و احوالت رحمی می کند. او به این رحم نمی کند که تو در دستشویی هستی و یا برهنه در حمام یا با خانوادت نشستهی و تلویزیون و کانال طلوع نگاه می کنی و یا برنامه های خنددار و قطرات عشق از کنار چشمانت به گونه های ریخته. او رحمی ندارد که مهلتت دهد که تو پسر فلان و یا دختر فلان و بسملانی و نه هم به تو رحم میکند ای مادر شیرده، شاید پستان به دهن طفلت باشد ولی زمان تحویل دهی روح در همان لحظه به پایان رسیده. بله ای انسان خود غرض و خودخواه، به آن لحظه بیندیش که چون پلک هایت را برای همیشه روی هم گذاشته شوند و کالبد و جسد بی تحرک و جامد تو را به غسلخانه ببرند و آن روز تو هیچ قدرتی بر جسدت نخواهی داشت و دیگران تو را می شویند. شاید کسی این بدن بی جان و افتادت را بشوید که در زندگی از این که بدنت را برهنه ببیند آر می کردی و بدون شک آن روز خواهد آمد که تو را کفن بپوشانند و لباسهای فاخر و زیبا را از بدنت بیرون کنند و تو را در حفره تنگ و تاریکی که داخل قبر است بگذارند. راستی آن روز برق و روشنایی را فراموش کن. فیسبوک و فیس تایم، انستاگرام، چت و چت بازی را حتی فکرش را هم نخواهی کرد. آن روزی که روزنه ها و سراخ های کوچک را با خشت گل می بندن.